سلام، چطوری شما؟ چه خبرها؟ در چه حالین؟ روزای آخر اسفند و بگیم ببینم دارین چی کار میکنین. من امروز تعطیلم و صبح زود بیدار شدم، گفتم که خب بنفشه امروز پاشم کارهای عقب افتادم رو انجام بدم و مثلا ولاگ بگیرم و میخواستم یه ولاگ بگیرم راجع به اضطراب و آخه این پرنده موسا کوتقی فکر کنم اونه داره میخونه، فکر کنم الان نویزگیره این صدای اونو بگیره. حالا امیدوارم که بگیره چون اون طرف هم صدای ساخت و ساز ساختمون داره میاد، صدا رو بگیره واقعا به نفهمه. آره میخواستم از اضطراب بگم و چون این روزا خیلی درگیرشم و خیلی مثلا یه جاهایی یهو انگار میاد تو ذهنم، میاد تو مثلا فکرم که بنفشه این از اضطراب بوده، این مثلا اشتباه رو از اضطراب کردی و میخوام که حالا یه کمی به این اضطرابم یه سر و سامونی بدم و یه کمی مثلا برم به فکر راه چاره دیگه. حالا خیلی وقته که من دنبال راه چاره هستم با تراپی و تمرین و مدیتیشن و هزار تا کار، ولی با خودم فکر کردم که باید بیام یه جزوه بنویسم ازش و این یه جزوه کامل. فکر کنم مثلا میخوای استراب رو، فکر کنم میخوای به بچه درس بدی، باید یه جزوه کامل ازش بنویسم و بعد اون جزوه رو و کارهایی که مثلا برای مقابله با اضطراب میشه انجام داد و اینا همه رو من بر خودم لیست بکنم که وقتایی که درگیرش میشم دیگه چیز نباشم، دیگه اینجوری نباشم که مثلا گم بشم و ندونم که مثلا باید چی کار کنم و اینا. مستقیم برم سراغ جزوه‌ام و یکی از اون راهکارهایی که حالا میتونم اون لحظه انجام بدم برای اینکه این اضطراب رو من در دست بگیرم و مثلا اجازه ندم که اون منو کنترل کنه. خلاصه میخواستم یه همچین کاری انجام بدم، ولی شانس زیبای من در این روز قشنگ آفتابی اینجوری بود که یهو دیدم یه پیامی دارم و دیدم صبح زود رفته بود به کار و باراش برسه و من دیدم یه پیامی دارم، دیدم که وحید پیام داده بنفشه من اشتباه شارژر تو رو با خودم برداشتم و آوردم بیرون و خب از اونجایی که اون نمیتونست برگرده مجبور شدم که من برم دنبال شارژرم و شارژرم رو پس بگیرم. پس دویدم تو همون، دوشمو گرفتم، سریع آماده شدم. انقدر ببین الان تقریبا اسفندیم دیگه، انقدر هوای استانبول گرم شده که من با تیشرت اومدم بیرون، واقعا گرمه. همین الانم اومدم آفتاب بگیرم، کمی بدنم دلش برای آفتاب تنگ شده بود. خلاصه من الان اومدم شارژرم از وحید گرفتم، گوشیمو شارژ کردم، بعد اومدم پایین ماینا همون نزدیکا یه جایی نشستم که ولاگ بگیرم. برای حرف زدن راجع به اضطراب باید یه کمی من احساس میکنم اجازه باید بدم که اول یکم اینا در خود من بشینه، بعد بخوام دربارشون حرف بزنم. حالا خلاصه اینو بگم، محمد داداشم گفتم اومده پیشمون، محمد که اومده این سری ماما اینا گفتن که بذاریم ما برای شما ماهی میگو بفرستیم و ما هم گفتیم، همیشه گفتیم نه نمیخوایم اصلا، فکرش هم نکنید و به هیچ عنوان. این سری گفتیم بذار بفرستن، با مزه میشه. خیلی وقت دلمون مثلا هوای ماهی جنوب رو داشت، مزه ماهی های جنوب رو میخواستیم، مزه ماهی بندر رو میخواستیم و استانبول حالا با این که مثلا دریا زیاد داره، ماهی و میگوی تازه همیشه در دسترسه و خیلی هم خوشمزن، ولی خب ماهی بندر نمیشه که نمیشه. خلاصه ما گفتیم اوکی برای ما این سری ماهی میگو بفرستین یه مقداری، حالا مثلا قد مزه و اینا. مامانم اینا زحمت کشیدن فرستادن و حالا اون چیزایی که مثلا ما دلمون تنگ شده بود براش و هیچ وقت ممکن نبود اینجا پیدا کنین، مثل طلال. هیچ وقت تو طلال رو نمیدونم، مطمئن نیستم، ولی خب استانبول مطمئنم پیدا نمیکنی، حالا جاهای دیگر رو نمیدونم. طلال ماهی بندره اصلا. خلاصه گفتیم طلال و یکم اون چیزایی که مثلا نوستالژی بودن دوست داشتیم و گفتیم بفرستم برامون و حالا من فیلم گرفتم میذارم اینجا بعدش ببینید. ببین اصلا من فکرشم نمی کردم که ماهی قراره این شکلی از بندر عباس بره شیراز، بعد از شیراز بیاد استانبول و هنوز یخ زده باشه. یه جوری این خانومی که بسته بندی کرده بود یه جوری اینا رو بسته بود که وقتی ماهی ها رسید اینجا یخ زده بود هنوز و ما میخواستیم محمد که رسید همون لحظه مثلا ماهی بخوریم، برنج گذاشته بودم گفتم ماهی میخوریم. ماهی انقدر یخ زده بود که نتونستیم اون وعده ماهی رو بخوریم و ماهی رو گذاشتیم برای شب.
و حالا میخوام اینو بگم که خیلی بسته‌بندی ها خیلی متفاوت شده، کلا عوض شده همه چی. من که اصلا بیخبر از همه جا و نمیدونستم واقعا. ببین حالا اینو بگم براتون. مامان وقتی میخواستن ماهی میگو بفرستن، برگشت به من گفت که ببین خاله برات یکم مثلا میخواد گوشت چرخ کرده بفرسته و اینا. من لولی بازی در آوردم، گفتم نه، چه گوشت چرخ کرده ای؟ گوشت چرخ کرده نفرستین، مگه اینجا گوشت چرخ کرده نداره که شما میخواین برای ما گوشت چرخ کرده بفرستین؟ دعوا سر صدا. خلاصه که نه، ما اینجا استانبول گوشت چرخ کرده داریم و شما نفرستین. دیگه مامانا رو که میشناسین، مامانم فرستاده بود یه کوچولو، یا مثلا 2 تا بسته گوشت چرخ کرده، حالا برای اینکه مثلا خاله فرستاده بود و مثلا دیگه حالا اونم اصرار و اینا یکم فرستاده بود. و من میخوام بگم که من این گوشت چرخ کرده رو که باز کردم، خب مدل بسته‌بندی گوشتیش مدلی بود که من از بچگی همیشه فقط خونه خالم میدیدم. یعنی گوشت رو یه جوری مثلا تو پلاستیک، حالا همه احتمالاً میذارن، ولی برای من نوستالژیش توی خونه خالم بود. مثلا گوشت باریک اینجوری توی پلاستیک فریزر میذاره، بعد مثلا تا میکنه گره نمیزنه، اینجوری تا میکنه، بعد این گوشت همونجوری توی فریز یخ میزنه. یه پشه داره اینجا دور من میاد. این گوشته همونجوری یخ میزنه و بعد خالم همیشه با این گوشت چرخ کرده برای ما ماکارونی درست میکرد و من دیوونه اون طعم ماکارونی ام. من از اوناییم که بعضی غذاها رو فقط دلم میخواد بعضی از آدما برام درست کنن. مثلا قرمه سبزی رو واقعا دوست دارم فقط مامانم درست کنه، ماکارونی رو دوست دارم فقط خونه خالم بخورم. و من توی این 6 سال گذشته هر چی به هر دری زدم نتونستم این ماکارونی رو به اون سبکی که خالم درست میکرد درست کنم، با اینکه میدونم هیچ کار خاصی نداره و خیلی هم ساده و آسون و ایناست، ولی مزه خوب میشه اما اون نمیشه. خلاصه این گوشت اومد و من اصلا یک لحظه یک حمله ای از خاطرات و نمیدونم افکار و حسایی که نوستالژی بودن مثلا تو بچگیم داشتم و اینا، یه عالمه از این احساسات اومدن و خیلی عجیب بود، خیلی عجیب بود اینکه حسشون میکردم که یک گوشت چرخ کرده چجوری میتونه انقدر نوستالژی مثلا زیادی برای من داشته باشه و انقدر احساسات متفاوت و حالا همه مدلی رو احساسات متفاوت رو در من زنده کنه. خیلی خیلی عجیبه، اصلا نمیدونم چی بگم، واقعا برام عجیبه. نمیدونم شما هم مثلا با یه چیز ساده این شکلی یهو مثل من یه نمیدونم وسط یه طوفان، حالا طوفان چرا میگمش، وسط یه مثلا یه عالمه داستان میرین یا نه. نمیدونم، نوستالژی خیلی چیز عجیبیه و من جدیداً دارم بهش دقت میکنم که چه تأثیری داره روم میذاره. خلاصه حالا اینم بهتون بگم که اگه شما هم مثل ما توی مثلا یه شهر دیگه هستین و میخواین ماهی میگوی بندرعباس یا حالا نمیدونم جنوب یا هر جای دیگه رو داشته باشین، در جریان باشین که یک سری روش‌های جدیدی اومده که دیگه مثل قدیم نیست. مثلا من فکر میکردم الان این ماهی میگوه آب چکان میاد میرسه مثلا به خونه، میتونی، یعنی اصلا یک چیز عجیبی تصور کرده بودم مثل قدیما، یا نمیدونم، آره اینجوری واقعا فکر می‌کردم الان اونا آب شدن رسیدن، آب از تو اینا میریزه، مثلا بساطی تهیه کرده بودم که اینا رو سفره مثلا یه بار مصرف و اینا بذاریم آب میگو ماهی نریزه تو خونه، ولی اصلا این خبرها نبود. اصلا عوض شده دنیا، اصلا این شکلی نبود، خیلی هم تر و تمیز بدون یه قطره آب یه جوری اینا رو پرس کرده بودن که اصلا من موندم، یا با اینکه خیلی ایده ساده ایه ولی خیلی تمیز بود. بریم من این ویدیو رو بذارم شما ببینین، به هم اینم بگین که اون ولاگ استراب رو بگیرم، یعنی به درد شما هم میخوره راجع به استراب حرف زدن، یا اینکه نه اگه نمیخوره واقعا برای منم زمان زیادیه بخوام بگیرم. اگه به درد شما هم نمیخوره خب منم وقت نذارم، فکر کنم باید پاشم برم یه جای دیگه، چون پشه ها دارن شروع میکنن به حمله.
از نزدیک چطورین؟ نه آره. ببین این خیلی خوشگله، مامانم دوخته. بعد من بیرون که میام وقتایی که مثلا سنگینم، نمیدونم مثلا یه لباس گرمی، کیفی، یه چیزی یا عالم چیز میذارم، همه رو میریزم تو این. ببین بذار من یه چیزی برات بگم، خیلی مسخره است ولی واقعیته. من تا سالها نمیدونستم که موهام فره. اینا میبینی این موی از همون در اومده هست. حالا فر که میگم یعنی منظورم یه فر درشته، حلقه حلقه‌ای میشه. من تا مثلا 20 خورده ای سالگی اینو نمیدونستم. چرا؟ چون که ما بچگی مامانم همیشه موهای ما رو سشوار میکشید. بندر آب و هوا شرجی خیلی و بعد به خاطر این شرجی بودنه تو اگه موهاتو خشک نمی کردی و مثلا میرفتی بیرون اینو میچسبید به هم. موه میچسبید به هم، وز و بوج و اصلا خیلی اوضاعی میشد دیگه. خلاصه من مامانم از بچگی موهای ما رو خشک میکرد بعد از همون. حالا یا سشوار میکشید یا حتی مثلا اون موقعی که سشوارم نبود ما میخوابیدیم روی یه بالشتی، بعد موهامون هم بلند همیشه تا کمر و اینا، رو اون بالشته میخوابیدم، موهامون با اتوی لباس یه پارچه مینداخت و اتو میکشید موهای ما رو. در نتیجه من همیشه فکر میکردم که موهام لخته، و اصلا خودم رو با یه موی لخت میشناختم. بعد بزرگم شدم طبق عادت من همیشه بعد از مثلا یه روز در میون هموم که میرفتم موهامم مجلسی لیلا فروهری سشوار میکشیدم. از خالم یاد گرفته بودم از بچگی، یعنی سعی میکردیم سشوار بکشیم، هیچ وقت نبود که مثلا بذارم خودش خشک بشه و اینا. خلاصه من همیشه فکر میکردم که مثلا موهای لختی دارم، تا اینکه بعد از مهاجرت هم خیلی برام بامزه است هم روم نمیشه بگم. بعد از مهاجرت یعنی روم نمیشه از این بابت که چقدر آدم با بدن واقعی خودش، من حالا با بدن واقعی خودم چقدر غریب بودم، میدونی؟ نگاه کردم ببینم کیفم همینجا، آره چقدر غریب بودم و چقدر مثلا نمیشناسمش. هنوزم احساس میکنم که خیلی نمیشناسم بدنم رو، هنوزم احساس غریبگی دارم، ولی دیگه این خیلی ضایع بود. خلاصه بعد مهاجرت زد و یه بار ما سشوارمون خراب شد و من سشوار نداشتم که موهام سشوار کنم دیگه. حالا تا ما بخوایم بریم سشوار جدیدمون رو بگیریم مثلا یه هفته 10 روز طول کشید و دیگه تو اون یه هفته 10 روز من موهامو با همینجوری مثلا میذاشتم نرمال خشک بشن، اینجوری میذاشتم نرمال خشک بشن و بعد دیدم که بعد از مثلا 2-3 بار شستن دفعه اول خیلی مثلا این فراش در نمی اومد، ولی بعد کم کم بیشتر در اومد. دیدم بعد از چند بار شستن موهام داره مثلا فر درشت میشه و اینا و خیلی خوشحال شدم چون من عاشق موی فرم، با اینکه موی صاف خیلی مثلا خیلی به نظرم شیک تره ولی موی فر خیلی جذابه. خلاصه من عاشق موی فرم و خوشحال شدم که موام فره، ولی الان دیگه انقدر رنگ کردم و اینا این فره تبدیل به مثلا بوژی میشه. نمیدونم شما میدونیم بوژی چیه؟ ما میگیم بوژ میشه یعنی. و آره دیگه حالا الان که خیلی خوب معلوم نیست ولی خودم میفهمم که چی میگم. اون قسمت های عقب که سالمه کاملا فره و من خوشحالم. آره یه کارایی میکنیم با بدن و مثلا مو پوست و اینامون که وقتایی یادمون میره که اصلی چی بوده. مثلا هم سشوار کشیدنه اوکی دوست دارم، هنوزم انقدر عادت ندارم به این موضوع که موهام فر باشه، اصلا عادت ندارم چون یه شلختگی میده دیگه. موی صاف همیشه مرتبه. ببین انقدر عادت ندارم که من این جلوی موهامو صاف میکنم اینجوری با سشوار و دیگه اون پشت رو میذارم همون که هست بمونه. اینم تازه یاد گرفتم. این دیگه دیدم که بابا دوست دارم موی فرو ولی جلوم هم احساس شلختگی داره و تمرین کردم، گفتم که بیا اول یه بار فقط جلو رو سشوار کنیم ببینیم که چی میشه. سشوار کردم و دیدم اتفاقا بامزه میشه.
و دیگه همین، این قسمت سشوار میشه، اون زیر میرا هم میمونه. ببین اینجا اینقدر پرنده است که من هی حواسم میره. وای خدا، اینو ببینید. بعد اینا اسمش چیه؟ این همون موساکوتقیه یا کفتره؟ نه بابا موساکوتقیه، صدا میده، از اون صدا خوشگلا میده. خب من دیگه الان باید کم کم پاشم برم، چون یه نفر اومده اینجا داره فوتبال بازی میکنه و دیگه فکر کنم بلنگو هم نتونه خیلی کاری با فوتبال بکنه. همش دلم میخواد که این ور اون ور رو نگاه کنم، هی همش جاذبه دارم که مثلا پرنده ها رو ببینم، بچه ها رو ببینم دارم بازی میکنن، اون فوتبالی‌ها رو ببینم، هی همش من سرم میبینیم میچرخه برای اینی که کنجکاوم اونا رو ببینم. الان فهمیدم که بیشتر باید بیام بیرون بیشتر بیام آدما رو ببینم. یعنی منظورم بیرون که میرم، زیاد میرم، منظورم اینه که بیشتر بیام یه جایی بشینم توی یه پارکی مثلا الان، بیام بشینم و همین، بیام بشینم فقط بدون اینکه کار خاصی کنم. آره به این نیاز دارم. خیلی حرف زدم. الان میخوام برم خونه، سریع یه دونه مرغ مزه‌دار کردم بذارم بپزه، مرغ تریاکی. اگه که درست نکردین خیلی آسونه، خیلی آسونه، یعنی تو 10 دقیقه اینو مزه‌دار میکنین و بعد نوش جون. من اتفاقا موقع مزه‌دار کردنشم یه آخر شبی بود و بی‌حال و بی‌حوصله ویدیو گرفتم ولی بعد با خودم گفتم که خب که چی چرا الان می‌خوای اینو بذاری؟ اگه بخوان درست کنن تو اینترنت میزنن طرز تهیه مرغ تریاکی، تو 2 دقیقه بهشون چت جی پی تی میگه و تمام. الان تو مگه می‌خوای آموزش غذا بدی؟ این توپر هی میزنه، من خوشم میاد، یعنی اصلا حتی صداشم برام صدای زندگیه، ولی فکر کنم صدا رو برای شما بد کنه. ببین از بندر چی رسیده. اینا خب پس همه بسته بندیه، آب اینجوری نمیریزه. ایوه اینا همه یخ زدن. اینا همه یخ زده مامان رسیده. ببین هنوز در حالت یخ هست، یعنی من الان میخوام درست کنم باید بذارم کاملا 1 کیلو باز بشه. چقدر تمیز، دستتون درد نکنه. مرسی، عالیه. تلال، مای تلال وسط استانبول تلال داریم. وای خیلی تمیز بسته بندی کرده، اصلا نه آب داده نه هیچی. خیلی حرف قشنگ بسته بندی شده. خیلی خوب، تر و تمیز بسته بندی کرده. نگاه تا استانبول اومده، از بندر رفته شیراز، از شیراز اومده استانبول. مرسی که گفتی. عالیه بابا، اصلا اون یخ زده است. بعد یخ زده نمیفهمی توش چیه. اینم میگوی دیگه. میگوی؟ این چیه؟ دلجیگره؟ نه ماهیه. تلال محشری کردن. حلال داریم بابا. خیلی مسخره. نمیذارین اون ویدیویی که دوست دارم رو بگیرم.